آقای نظری یک دفعه داخل کامرا داغ آقای بعد یک دفعه کامرا داخل کامرا داغ Gonna get it right now. I wanna push all the limits with you right now. So what's your feelings? The city's screaming, we're not coming home tonight. We're living quick in this world, gonna get it right. آقای نظرینم چی باعث است تو رو آوردی که علاقمندت خیلی زیاد دمی گریل شونه؟ امروز کباب کنی؟ امروز کباب کنی؟ نه دیگه آفتابی بود گرمی بود ما این دوره هم گریلا کنیم بشک آقای باید تم کامرا بند کن کامرا بند کن سوال منو تو امور جواب بدی خواه توی تکم نکن بیا اینجا پیش بگی دیگه با بیا لی بشینی نه تو بیا سوال کن شمورم بگیم؟ شمور دیگه زمانی که بابه ما کباب میکرد اگه توی سوال میکرد اینجا کباب میزد این صورت آقای باید تیم یک فهم چیز خود داخل کامره آقای رضایی صاحب کامرا داغه خب اینا ما از جناب آقای حسنی صاحب سوال منو که چی باعث تو خیلی زیاد علاقمندی زیاد اینو کباب شد خیلی دوده مرک آقای باید کامرا بنده کامرا بند که ما چه سوال تو ما چیز جواب بدی یک دونه اعتبار پاکستانی هم اذیت من نداره الان شما باش بگید محمد چطوری؟ نه نفرای کبابی ها نه اینجا میلی متفادن نمیتونی بگرن پنده که کجای بله همه‌شون گرفتم مثلا نه رقم آقای سروری آقای باید یک دفعه بند کن نه آقای بیاتی یک دفعه دخم کامرا از اون سر دام چیز رو گوشواری خلق کو اون تکار اینجا مزه پاشه از این سام آقای باید یک دفعه بند کن Gonna get it right now. I wanna push all the limits with you right now.
quick in this world, gonna get it right.